قرار بود یک شنبه عادی باشه برای همه اعضای خانواده، اما تریستن توی اتاقش نبود. اعضای خانواده‌اش کل خونه رو میگردن اما تو خونه هم پیداش نمیکنن. بلافاصله با پلیس تماس میگیرن. دلیل این تماس گرفتن سریعشون با پلیس 2 چیز بود. یکی اینکه تریستن یک دختر 13 ساله بود و توی سن و سالی نبود که بگن حالا رفته با دوستاش یک مقدار بگرده، 18 19 20 ساله است و برمیگرده خونه. و مورد دوم این که لوکیشن گوشیش آف شده بود و تریستن هرگز عادت نداشت این کار رو انجام بده. خانواده‌اش حس می‌کردن که یه اتفاق خیلی بدی برای تریستن افتاده. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک داستان واقعی جنایی و به تمام جزئیات و ابعادش با همدیگه میپردازیم. یک خوش آمدگویی بزرگ هم بگم به اعضای جدید در این چنل. خیلی خوشحالم که به ما ملحق شدید. توی اینترو راجع به یک شخصیت، یک دختر 13 ساله‌ای صحبت کردیم به نام تریستن و بریم که بیشتر باهاش آشناشیم. تریستن بیلی یک دختر 13 ساله بود. دانش آموز کلاس 7 بود و پرونده ما در ایالت فلوریدا در جریانه. تریستن کوچکترین فرزند بین 5 فرزند خانواده بود. گفتیم که در حال حاضر توی فلوریدا هستن دیگه، اما تا 5 سالگی به خاطر کار خانوادگیشون توی سنگاپور زندگی می‌کردن. تریستن توی مدرسه چیرلیدر بود. من خیلی تلاش کردم معادل فارسیش رو پیدا کنم و چیزی نتونستم براش گیر بیارم، به خاطر اینکه فکر میکنم ما اصلا چیرلیدر نداریم داخل ایران. یک توضیحی میدم. دیدید بعضی وقتا یه سری خانوما و آقاها میرقصن، یه سری لباسهای خاصی تنشونه و با رقصیدن و برنامه‌های تفریحی و سرگرمی‌های مختلف تلاش میکنن که مسابقات ورزشی و ورزشکاران رو تشویق کنن و یه جورایی میشه گفت تشویق کردن تماشاگرها رو هم مدیریت میکنن. به اونا میگن چیرلیدر. تریستن سرشار از امید و شور و شوق زندگی بود. خیلی زیبا بود. لبخند بسیار زیبا و گرم و صمیمی داشت. رفتارش هم خیلی گرم و صمیمی بود. و ما برسیم به یک روز یک شنبه 9 می سال 2021 که گفتیم مادر تریستن متوجه میشه که دخترش توی اتاق نیست و کلا توی خونه هم نیست. به سرعت با پلیس تماس میگیره و میگه که من میخوام گزارش مفقودی دخترم رو پر کنم. مادرش به پلیس میگه که آخرین باری که ما دخترم رو دیدیم و خواهر و برادراش هم تریستن رو دیدن نصف شب بود، توی گاراژ داشت با یک پسری توی ویدیو کال صحبت میکرد. توی فیس تایم مشغول حرف زدن و گپ زدن با هم دیگه بودن. پلیس میگه مشخصات این پسر چی بود همونجوری که شما توی مثلا فیس تایم دیدین؟ و مادرش میگه که سفید پوست بود، کلاه بیسبال سفید رنگ سرش داشت و یه جورایی انگار برعکس این کلاه رو سرش کرده بود. خود تریستن هم اون شب لباس مخصوص همون چیرلیدریش رو پوشیده بود که دامن کوتاهی هم داشت، رنگ دامن سفید بود و بعد از اون دیگه ندیدنش. صبح روز بعدش خواهر و برادرهاش سیبلینگ‌هاش رفته بودن که بیدارش کنن تا برای مادرشون با مناسبت روز مادر بریکفاست آماده کنن، ولی دیده بودن که تریستن توی اتاق نیست. اگر خاطرتون باشه توی اینترو گفتیم که خانواده تریستن اصلا وقت رو تلف نکردن و به سرعت با پلیس تماس گرفتن دیگه. حالا این سری با پلیس تماس گرفتنه یعنی چی؟ یعنی 20 دقیقه بعد از اینکه از خواب پا شدن و دیدن تریستن خونه نیست، سری به پلیس زنگ زدن. مادر تریستن به پلیس گفتش که موبایلش هم توی اتاق نبود، هر جا که رفته تلفن همراهش هم باهاشه، اما خب گفتیم لوکیشن موبایلش خاموش شده. این اصلا الگوی رفتاری تریستن نبود، عادت نداشت لوکیشنش رو خاموش کنه، عادت نداشت به هیچ عنوان بیخبر از خونه بزنه بیرون و خب خیلی عجیب بود نبودش توی خونه. وقتی هم که با موبایلش تماس میگرفتن به سرعت میرفت روی پیغامگیر. لوکیشن هم که خاموش شده بود، با این وضعیت نمیتونستن لوکیشنش رو هم پیدا کنن.
پلیس فلوریدا خیلی سریع دست به کار شد و تا ساعت 4:49 برای مفقود شدن تریستن پرونده تشکیل داد و یک پرونده باز کرد. برخلاف خیلی از کیس هایی که راجبشون صحبت میکنیم و میگیم پلیس خیلی فس و فس میکنه و میگه برید حالا 24 ساعت بعد و 48 ساعت بعد و اینا بیاید، در این پرونده پلیس خیلی سریع تشکیل پرونده میده. 2 ساعت قبل تر از اینکه پرونده تریستن کامل و رسمی تشکیل بشه باز شه، یعنی ساعت حدود 2:25 بعد از ظهر، پلیس تلاش میکنه که با موبایل تریستن به دکل‌های مخابراتی اطراف سیگنال بفرسته تا بتونن لوکیشن اون مناطق رو پیدا کنن. میفهمن آخرین باری که تریستن از موبایلش استفاده کرده شنبه شب بوده، یعنی شب قبل از مفقودیش. مشخص شد که اون شب تریستن با یک پسر 14 ساله‌ای به نام ایدن فوچی تماس داشته. یک شماره تماس دیگر رو هم پیدا میکنن، یک پسر ماینری یعنی زیر 18 سال به نام تری رو به سرعت میارن که باش بازجویی کنن و تری میگه که تریستن و ایدن تا حدودای ساعت 12:30 شب خونه ما بودن، ولی بعد از اون خونه من رو ترک کردن و خب دوربین‌های امنیتی هم این موضوع رو تایید میکرد. صحبت از دوربین‌های امنیتی شد. اتفاقا پلیس بقیه دوربین‌های امنیتی اون مسیر، اون راه رو شروع میکنه به چک کردن و معلوم شد که ایدن اون شب تمام مدت سعی میکرده از دوربین‌هایی که اطراف خونه ها بودن پنهان بشه، از یه سری از قسمت‌های مثلا شمالی خونه ها رد شه که تصویرش توی دوربین‌ها ضبط نشه. از تری میپرسن آخرین باری که تریستن رو دیدی چه چیزایی تنش بود؟ میگه یه سویشرت مشکی و توسی تنش بود که یه سری نوشته های پینک صورتی جلوی لباسش داشت. توصیفات تری از لباس های تریستن دقیقاً همون توصیفات و چیزهایی بودش که خواهرش هم آخرین بار دیده بود و به پلیس گفته بود. پلیس به سرعت میره سراغ ایدن و شروع میکنن ازش سوال پرسیدن. ایدن به پلیس میگه که آره دقیقا ما اون شب خونه تری بودیم، اما بعد از اینکه از خونه تری اومدیم بیرون، یه چند قدم که راه رفتیم دور شدیم از خونه تری، مسیرمون از هم جدا شد. من به یک سمت دیگه ای رفتم و تریستن کلا برخلاف مسیری که من میخواستم برم رفت به یک جای دیگه ای. راهمون جدا شده، من ازش خبری ندارم. پلیس از ایدن میپرسه خب بعد از اینکه تو از تریستن جدا شدی کجا رفتی؟ میگه من رفتم خونه خودمون. میگن که خب ساعت چند رسیدی خونه؟ میگه من بین 3 تا 3:30 صبح بود که رسیدم خونه. و این تایملاینی که داره به پلیس میده خیلی تایملاین عجیبیه. چرا؟ چون امکان نداره از اون مسیری که آخرین بار به گفته خودش تریستن رو دیده و راهش رو جدا کرده تا خونهشون 2 ساعت 2 ساعت و نیم طول کشیده باشه. این امکان نداره. کل اون مسیر پیاده نیم ساعت زمان میبره. تو بقیه دقیقه ها رو چی کار میکردی؟ چرا انقدر طول کشید که 3 و نیم نصف شب برسی خونه؟ ایدن در جواب این سوال میگه که اوکی بذارید دوباره داستان رو تعریف کنم. ماجرا رو تعریف میکنه اما طور دیگه، یعنی داستانش عوض میشه. میگه که با تریستن داشتیم توی خیابون پیاده روی میکردیم، همون موقع تریستن به من نزدیک شد، یه مقدار منو لمس کرد، به هم فهموند که دلش میخواد با هم رابطه فیزیکی داشته باشیم، اندامهای خصوصی منو لمس کرد و من خیلی بدم اومد از این کاری که کرد، مجبور شدم تریستن رو هل بدم و همین هل دادن من باعث شد که تریستن بخوره زمین و سرش آسیب ببینه. اما من ترسیدم و دیگه اونجا وای نستادم، به راه هم ادامه دادم و دیگه اصلا پشت سرم هم نگاه نکردم که تریستن خوبه خوب نیست چی کار کرده. هیچ آیدیایی هم ندارم که بعد از اون اتفاق تریستن کجا رفته یا چه حادثه‌ای براش پیش اومده. بعد میدونید ایدن همش حالتی بودش که دقیق نمیدونم، خیلی به خاطر ندارم، دقیق توی ذهنم نیست، نمیدونم دارم درست میگم یا نه. و پلیس بهش میگه چرا انقدر شک داری؟ چرا خاطراتت محو از اون شب؟ آیا مواد مخدر مصرف کرده بودی؟ های بودی؟ و چون میدونید پلیس داشت راجع به اتفاقی که شب قبلش افتاده بود صحبت میکرد، اتفاقی که هنوز 24 ساعت هم ازش نگذشته، نه راجع به یک واقعی که حالا بگیم مالی 1-2 هفته پیشه و ممکنه بعضی از خاطرات خیلی که مهم نیست و ضروری نیست از ذهن پاک شده باشه. هنوز 24 ساعت نگذشته، چجوریه که تو میگی یادم نیست؟ ایدن میگه نه من چیزی مصرف نکرده بودم، ولی یه ذره حالت دیزی بودم به خاطر اینکه خیلی سیگار کشیده بودیم خونه اون دوستمون که رفته بودیم و به خاطر اون زیاد سیگار کشیدنه خیلی سرگیجه داشتم.
بعد یه چیز دیگه هم به پلیس میگه که اگر من جای شما بودم میرفتم یک آقایی که فروشنده هست و اتفاقا توی اسنپ چت هم کار میکنه، میرفتم اون آدم رو بررسی میکردم. من فکر میکنم تریستن با اون فروشنده در ارتباطه. من میگم اون فروشنده به خاطر اینکه اسم این آقا رو توی منابع به خاطر حالا حق و حقوقش بیان نکردن. پلیس میره سراغ اون فروشنده از تریستن بزرگتر بود، تقریبا میشه گفت توی دهه 20 زندگیش بود. در واقع اون فروشنده میشه مظنون اصلی پلیس و از این طرف هم زمانی که پلیس از پیش ایدن میره، خانواده‌اش بلافاصله با وکیل تماس میگیرن و خب این تماسشون هم با وکیل خیلی عجیبه دیگه. مگه توی ایدن ادعا نمی‌کنی که اون فروشنده باید پلیس بره به اون شک کنه و اون مظنونه؟ خب برای چی انقدر سریع شماها با وکیل تماس گرفتید؟ به هر حال پلیس داشت مدارک جمع می‌کرد، می‌خواست بره تو کار این فروشنده، ببینه این آقا کیه، اصلا داستانش چجوریه، سریع بیارنش برای بازجویی کردن. که فرداش یک اتفاقی میفته که هیچ کس نمیخواست فکرش رو بکنه و این اتفاق برای دوستها و خانواده تریستن تبدیل میشه به یک کابوس. ساعت 6:06 بعد از ظهر یک دونده‌ای در حالی که داشت توی فضای جنگل میدوید یک جسد پیدا میکنه و به سرعت با پلیس تماس میگیره. پلیس بلافاصله میاد به صحنه و تا چشمشون به صورت این جسد میفته میفهمن که جسد متعلق به تریستن بیلی 13 سال است. ساعت 8 شب پلیس به رسانه ها اعلام میکنه که ما یک جسد پیدا کردیم، موفق شدیم شناساییش کنیم و هویت جسد برای تریستن بیلیه. پلیس با دیدن جسد متوجه شد که روی بدن تریستن پر از جای ضربه با چاقوه. پلیس تعداد ضربات چاقو رو اعلام نکرد. حالا من جلوتر بهتون میگم چه تعداد چاقو خورده بود. به گفته کاراگاه‌ها با اینکه صحنه جرم خیلی وحشتناک بود، ولی هیچ نشونه‌ای نبود که ثابت کنه تریستن مورد تجاوز قرار گرفته. لباساش هنوز تنش بودن ولی خب پر از خون بود، بدنش، صحنه، اون زمین، همه جا پر از خون بود. برای اینکه بتونن قاتل یا قاتلین رو پیدا کنن، پلیس به گروه‌های مختلف تقسیم میشه، میرن اطراف جایی که جسد کشف شده، تمام کسایی که اطراف اون جنگل کوچیک زندگی میکردن رو باشون مصاحبه میکنن، تمام دوربین‌های اون مناطق رو چک میکنن و کلاً پلیس داشت هر کاری که میتونست انجام میداد تا بتونه این کیس رو هرچه سریعتر حل کنه. توی یکی از این ویدیوها کپچر شده بود که تریستن حدود ساعت 12:30 شب تنها داشت توی اون محله و نیبرهود راه میرفت. بعد ساعت 1:15 شب تریستن با ایدن دیده شد که داشتن با هم راه میرفتن. ساعت 1:45 شب این دو نفر از یک خیابونی رد میشن، میرن به سمت یک خیابون دیگه. به سمت کدوم مسیر؟ همون منطقه جنگلی که جسد تریستن پیدا شده. خب اینو در نظر بگیرید، این فوتیج ها با اظهارات ایدن هیچ گونه همخونی نداره، چون اگر خاطرتون باشه ایدن گفته بود که من تریستن رو هول دادم و بعد اونجا رو ترک کردم. خب ما اصلا همچین چیزی رو نمیبینیم، نه تریستن هول داده میشه و نه ایدن ترکش میکنه. میرن به سمت منطقه جنگلی، دیگه هیچ فوتیجی نیست تا دوربر ساعت 3:30 صبح که نشون میده ایدن از اون منطقه جنگلی تنها داره برمیگرده و کتونی های سفید نایکی هم دستشه. میره در آخر خونهشون و این کتونی ها همچنان تو دستش، وارد خونه میشه. الان دیگه اون آقای 20 ساله، اون آقای فروشنده 20 ساله اصلا مظنون نیست، مظنون اصلی فقط و فقط ایدنه. پس به سرعت میرن سراغ ایدن تا ازش بازجویی کنن، دستگیرش میکنن و زمانی که ایدن توی ماشین پلیس بود، یعنی توی یک ماشینی بود که حالا ماشین جلویشون هم ماشین پلیس بود و داشتن میرفتن، یه عکس و ویدیوی خیلی ناراحت کننده از خودش میگیره و توی اسنپ چت پست میکنه. توی این عکس و ویدیوها تمام مدت یه حالت از خود
راضی داشت ایدن و جوری به نظر می رسید که من خیلی کولم، مثلا انگار نه انگار که شما مظنون به قتل وحشیانه یک دختر 13 ساله‌ای. میگفت، میخندید، مسخره بازی در می آورد، حرفای خیلی بی تربیتی میزد، خیلی داشت توهین میکرد حتی به تریستن. در حالی که ایدن الان توی ایستگاه پلیس تا باهاش بازجویی کنن، پلیس میره سراغ مادر و پدر ایدن تا با اونا هم صحبت کنه. از ساعت 12:45 نصف شب پلیس گشتن خونه ایدن رو شروع میکنه و تا فردا صبحش طول میکشه. چیزی که پلیس پیدا کرد واقعا همه رو شاک کرد. اونا از خونه ایدن چه وسایلی پیدا کردن؟ یک چاقوی غلافدار برند باک، یک جفت کفش سفید برند نایکی که روش لکه های خون بود، یک تیشرت خونی، یک شلوار جینی که خیسه و یک برگه سفید یادداشت که روی اون برگه هم لکه های خون بود. علاوه بر اینا روی سینک حموم که کنار اتاق خواب ایدن بود پر از لکه های خون و کثیفی پیدا می شد. تمام این مدارک کافیه تا مستقیم ایدن رو محکوم کنن به قتل. دور بر ساعت 3:30 صبح اونو کامل دیگه دستگیر کردن و بهش اتهام قتل درجه 2 رو زدن. پلیس میره سراغ دریاچه‌ای که توی همون منطقه نزدیک خونه ایدن بود، نزدیک همون منطقه جنگلی. گفتم بهتون نزدیک اون دریاچه همون منطقه جنگلی هم بوده و احتمال دادن که وقتی جسد تریستن نزدیک این دریاچه است، احتمال داره یه سری از وسایل رو هم که ما نتونستیم پیدا کنیم، مثلا مثل چاقویی که باش احتمال میدادیم این دختر به قتل رسیده باشه، رو قاتل که ایدن الان اینجا مسنونه انداخته باشه، پرت کرده باشه توی دریاچه. پلیس نیرو میفرسته، غواص میفرسته تا کامل اون دریاچه رو بررسی کنن. پلیس توی اخبار کاملا این گزارش رو میده که ما ایدن فوچی 14 ساله رو به خاطر کانکشنی که داره با قتل تریستن بیلی دستگیر کردیم. اون مظنون ما در این پرونده است. همون شب کل مردم اون منطقه و اون شهر جمع میشن به یاد تریستن، شمع روشن میکنن. چند روز بعدش خانواده تریستن جمع میشن و راجع به خود تریستن صحبت میکنن. همشون لباسهای همرنگ پوشیده بودن، به جای رنگ سیاه از رنگ مورد علاقه تریستن به یک آبی علاقه داشت، اون مدل آبی رو پوشیده بودن. راجع به این صحبت میکنن که همه میدونیم تریستن چقدر دختر مهربون و سویتی بود، چقدر حمایتگر بود و کلی از خوبی‌های دخترشون میگن. مادرش مدام لابلای حرفاش مکث میکرد، بغضش رو میخورد، نفس عمیق میکشید و کلاً برای همه اعضای خانواده‌اش لحظه‌های بسیار سخت و غم‌انگیزی بود. اما بریم سراغ ایدن و ببینیم چی سر ایدن میاد. ما الان روز سه‌شنبه 11 می سال 2021. ایدن به قتل درجه 2 متهم شده، یعنی قتلی که از قبل برنامه ریزی شده نبوده. حقوق قانونیش رو، قانون میراندا رو براش میخونن و طبق حکمی که قاضی میده، چون خیلی سریع قاتل رو دستگیر میکنن، هنوز به یک سری مدارک نیاز داشت دادستانی که بتونه توی دادگاه ارائه بده، پس قرار میشه که حداقل 21 روز، یعنی از 21 روز الی حالا به بالاتر، حداقل 21 روز تحت بازداشت پلیس باشه، بمونه تا پلیس و دادستانی بتونن مدارک خیلی بیشتری پیدا کنن و بعد دادگاه‌ها شروع شه. پزشکی قانونی دلیل مرگ تریستن رو ضربات شدید چاقو میدونست. زمان مرگ تریستن همزمان با تایم فوتج های دوربینای مداربسته یکی بود، نشون میداد تو همون بازه زمانی که با ایدن رفتن به منطقه جنگلی به قتل رسیده. متاسفانه به خاطر اینکه این پرونده از سمت میدیا خیلی مورد توجه قرار گرفت و تریستن و ایدن، یعنی قاتل و مقتول ما، هر دوشون دبیرستانی و میدل اسکول بودن، شایعه های زیادی در مورد مرگ تریستن شروع میشه به پخش شدن. شایعه ها و حرف هایی که واقعا شنیدنشون ناراحت کننده است و من نمیدونم آدم ها کی میخوان دست از چنین رفتاری بردارن. ببین ما داریم راجع به سال 2021 صحبت میکنیم. الان که من دارم این پرونده رو رکورد میکنم ما سال 2024 هستیم. راجع به 10 سال و 20 سال پیش حرف نمیزنیم و ما هنوز این فقر فرهنگی رو در کل دنیا داریم که خیلی از آدم ها نمیتونن احترام شخص مقتول رو نگه دارن. شروع میکنن مردم شایعه پخش کردن
گفتن که نه، به تریستن تجاوز شده بود، ایدن تنها کسی نبود که قاتله، ایدن همدست هم داشته و یا حتی یه سری حرفهای خیلی خیلی افتضاح مثل این که تریستن حقش بود که بمیره، حقش بود که بهش تجاوز شه. حالا این در حالیه که پلیس اصلا نگفته که تجاوزی اتفاق افتاده، اما چنین کامنت هایی خیلی با اکانت های فیک میذاشتن که آره تریستن باید میمرد، اصلا خوب کاری کرد ایدن. خیلی واقعا جای تأسف داره. پلیس برای اینکه به این شایعه ها خاتمه بده میاد رسمی اعلام میکنه که نسبت به اطلاعات و تحقیقاتی که ما کردیم و داریم به تریستن هیچ گونه تجاوزی نشده و همینطور این که ما فکر نمی کنیم این قتل کار 2 نفر باشه. ما یه دونه مظنون داریم، یه دونه قاتل داریم و شخص درستی رو هم دستگیر کردیم. پس استاپ کنید این شایعه پراکنی ها رو. حالا توی 27 می یک اتفاق جالبی میفته که این هم خوبه براتون بگم. دادگاه داکیومنت هایی ارائه میده که نشون میده ایدن از قتل درجه 2 که بهش متهم شده بود باید بیاد روی قتل درجه 1 و حالا باید به عنوان یک شخص ادالت، به عنوان یک شخص بزرگسال محاکمه شه. همون روز یک کنفرانس برگزار میکنن، این موضوع رو اعلام میکنن. خب باز یه سری خیلی مخالفت میکنن، پلیس رو متهم میکنن، دادگاه ها متهم میکنن که چرا شما دارید یک نوجوان رو به عنوان یک شخص بالغ محاکمه میکنید، که حالا ما جلوتر تمام اینها رو میفهمیم. گفتیم از قتل درجه 2 شده قتل درجه 1، یعنی پلیس و کارآگاه ها معتقد بودن که برای انجام این قتل برنامه ریزی شده بوده، ایدن برنامه ریزی کرده بوده. یک کانفرانسی میذارن و میان دیتیلز و جزئیات این کیس رو نشون میدن، راجبش صحبت میکنن. اول از همه میگن که تریستن بسیار خشن و وحشیانه به قتل رسیده. میگه که 114 تا ضربه چاقو به بدنش خورده. دست کم 49 تا ضربه روی دستها، بازوها و سرش بوده که این نشون میده حین این ضربه ها تریستن داشته به شدت از خودش دفاع میکرده. ایدن انقدر محکم با چاقو به بدن تریستن و به سرش ضربه زده بوده که نوک چاقو کنده شده بود و توی پوست سر تریستن فرو رفته بود و گیر کرده بود. حتی کارآگاه‌ها یه سری مدارک جمع کرده بودن از صحبت‌هایی با یه سری شاهدها و دوستها و اطرافیان ایدن که فهمیده بودن ایدن قبل از اینکه این قتل رو انجام بده به بعضی از دوستاش گفته بودش که من میخوام یکی رو بکشم. حتی خیلی با جزئیات این موضوع رو تعریف کرده بود. گفته بودش که من میخوام قتل رو برم توی یک جنگل انجام بدم. خب ببینید تمام اینا نشون میده که ایدن از قبل برای این قتل برنامه‌ریزی کرده. حتی به دوستاش گفته بود میخواد برای خودش یک بازه 30 روزه برای رسیدن به این هدفش که قتل تعیین کنه. مشخص نیست که چرا دوستاش در مورد این حرفای ایدن هیچ چیز به هیچ کس نگفتن. شاید جدی نگرفتن و فکر کردن که ایدن دیگه خلوچله داره شوخی میکنه. اما یه چیز بهتون بگم، این مدل حرفها هرگز شوخی نیست و لطفاً اگر از اطرافیانتون چیزی میشنوید این مدلی چنین چیزهایی میشنوید به سرعت گزارش بدید. اینا بزرگترین رد فلگ هستن در آدم‌ها. ببینید 2 حالت داره که یکی این حرف‌ها رو میزنه، یا طرف واقعا مثل پرونده امروز تصمیم داره جون یک نفر رو بگیره و یا از نظر منتالی مشکل داره. در هر 2 حالت طرف باید تحت نظارت قرار بگیره و شاید اگر دوست‌های ایدن حرفاشو جدی میگرفتن این قتل هرگز اتفاق نمیافتاد. وسطای این جلسات پلیس هم تونست از توی دریاچه چاقویی که آلت قتل بود و ایدن باهاش تریستن رو به قتل رسونده بود پیدا کنه. این چاقو دقیقاً نوکش یه مقداری سرش پریده بود، کنده شده بود که خب من بهتون گفتم ادامه نوک این چاقو توی سر تریستن بود، تو جسدش پیدا کرده بودن. بالاخره این موضوع 100% تایید میشه که ایدن باید به عنوان یک شخص ادالت مورد محاکمه قرار بگیره و دلیل اینکه اینقدر پلیس اصرار داشت که بابا محاکمه یک شخص نوجوان رو برای این آدم در نظر نگیرید و به عنوان یک ادالت محاکمش کنید این بودش که اگر به عنوان یک شخص نوجوان محاکمه میشد باید تا 21 سالگی زندان میموند. همین، یعنی فقط مکسیمم جرمی که میتونستن بهش بدن 6 سال بود و خب نه، 6 سال واقعا چیز کمیه برای تویی که همچین جنایتی مرتکب شدی.
روز بعد از اینکه این موضوع رو اعلام میکنن، یعنی ما الان 28 می هستیم، خانواده ایدن تمام تلاششون رو داشتن میکردن که بتونن یک وثیقه‌ای براش بذارن که تا دادگاهاش میخواد شروع شه بره توی خونه باشه و بعد حالا دیگه دادگاهاشو حضور پیدا کنه. اما قاضی قبول نمیکنه، میگه هر مبلغی هم هر چقدر بالا هم بخواید بذارید ما نمیپذیریم و قرار میشه که بره به یک زندانی که مخصوص بزرگسالان هست که طبیعتاً خیلی هم براش اونجا جای راحتی نبود. اونجا روزهاشو بگذرونه به امید اینکه تاریخ دادگاهاش آغاز شه. این رو هم من بگم، سرپرست های ایدن مادر و پدرش بسیار پلیس رو اذیت کردن در طول این کیس. یعنی مثلا اون موقعی که پلیس نیاز داشت خونهشون رو بگرده اصلا با پلیس همکاری نکردن، گفتن برید با حکم بیایید و خب پلیس مجبور شد طی یک عملیات چند ساعته‌ای بتونه حکم بازرسی تهیه کنه و بیاد توی خونه رو بگرده و مدارک جرم رو جمع آوری کنه. هر کاری که تونستن کردن که سرعت پلیس رو استاپ کنن، جلوی پلیس سنگ بندازن. برسیم به 3 جون 2021 که ایدن یک دادخواست می نویسه و خودش رو در مورد اتهام قتل درجه 1 بیگناه می دونه. اما 2 روز بعد مادرش کریستال رو دستگیر می کنن. چرا؟ مادرش رو دستگیر می کنن به جرم دستکاری مدارک. دقیقاً چند ساعت بعد از اینکه تریستن به قتل رسیده بود، کریستال سعی کرده بود که شلوار خونی پسرش رو بشوره و آثار خون رو از روی اون پاک کنه. یادتونه بهتون عقب‌تر گفتم از مدارکی که پلیس داخل خونه داشت پیدا می‌کرد یک شلوار جین خیس هم پیدا کرده بود که روش سری لکه‌های خون بود و خیس بود. این خیسی به خاطر اینه که کریستال تلاش داشت شلوار رو بشوره. زمانی که پلیس اومده بود تا خونه اینا رو بازجویی کنه، خب تمام دوربین‌های نظارتی رو از توی خونه برداشته بودن، به برنامه‌هاش دسترسی پیدا کرده بودن و توی اون تیپ‌ها دیده بودن که کریستال داره شلوار جینو میشوره. این شلوار رو بردن مورد آزمایش و تست انجام دادن و مشخص شد که بله متاسفانه خون متعلق به تریستنه. یادتونم باشه بهتون گفتم وقتی پلیس داشت خونه رو بازرسی میکرد، سینک حموم کثیف و خونی بود دیگه، چون کریستال اونجا تلاش داشت که شلوار رو بشوره. مدارک دیگه‌ای که پلیس میتونه بر علیه ایدن پیدا کنه چیا بوده؟ یک عالمه مثلا بین 13 تا 15 صفحه نقاشی و صحبت با بالای 250 شاهد بوده که در رابطه با اینکه ایدن به ما گفته بود من میخوام این قتل رو انجام بدم، که عقب‌ترم براتون تعریف کردم، صحبت کردم با پلیس، شهادت دادن. و همینطور نقاشی ها و متن های ایدن، اون 13 الی 15 صفحه نقاشی و متناش چیزهای خیلی دارکی بود. یه سری تاریخ برای خودش تعیین کرده بود، مثل تاریخ قتل. نقاشی های خیلی خشنی کشیده بود. توی این نقاشی ها ایدن یه دختر رو کشیده بود که روی تمام اندام جنسیش علامت ایکس یا حالت ضرب در گذاشته شده و بدن این دختر پر از زخمه، داره خون از زخماش میپاشه بیرون. و تازه اینجا کاراگاه ها کانکشن علامتی که روی به یه قسمتی از بدن تریستن پیدا کرده بودن رو میفهمن. ببینید وقتی جسد رو پیدا کردن، روی هر دوتا مچ پاهاش یه نقاشی هایی کشیده شده بود که دقیقاً یه الگویی داشت مثل نقاشی های ایدن. روی مچ پای چپ تریستن کلمه کارما نوشته شده بود و روی اون یکی مچ پاش یه صورت خندون نقاشی شده بود. یعنی ایدن بعد از این قتلی که انجام داده، بعد از این همه ضربه های چاقو، 100 خورده ضربه چاقو زده به این دختر، وایساده و روی اندام و جسد تریستن نقاشی هم کشیده. دوست داشت توی صحبت با پلیس گفتن که ایدن برای خودش یک تایملاین درست کرده بود، میخواست در عرض 30 روز یه نفر رو بکشه، میخواست بدونه که کشتن یه آدم چه حسی داره. حتی ایدن یک دوست دختری داشت که دوست دخترش هم با پلیس صحبت میکنه، میگه که ایدن خیلی وقتها عصبانی بود و وقتهایی که این میزان خشم رو ازش میدیدم به هم میگفتش که ببین من خیلی عصبیم، توی ذهنم یه سری صداها دارم میشنوم و این صداها دارن به من میگن که من باید برم مردم رو بکشم. دوست دخترش میگه من واقعیت از ایدن یه مقدار میترسیدم، برای همین ارتباطمو باهاش قطع نمی‌کردم. بارها و بارها ایدن پشت سر من یهو اومده بود، یهو ظاهر شده بود و دستشو برده بود بالا، حالتی که انگار یک چاقوی خیالی دستشه و میخواد به من ضربه بزنه. یه همچین اکتی رو انجام میداد. اینجوری منو میترسوند.
خب این که ما یه جا قایم شیم و یکی رو بترسونیم چیز خیلی عادیه، ولی این که شما یه جا قایم شی و در حالی که دارید نمایشی انگار یک چاقو دستته بخوای به یکی ضربه بزنی این مدلی بترسونیش، این دیگه واقعا نکست لول و اصلا عادی نیست. ایدن حتی برای چاقوهاش نیکنیم هم درست کرده بود، بهشون میگفت پیکر و یا پوکر. فیلم‌های بازجوییش هم خیلی بر علیه خودش استفاده شد. مثلا یه جا پلیس توی اتاق بازجویی ازش میپرسه که ما جسد تریسن رو پیدا کردیم و تو آخرین نفری بودی که تریسن رو دیدی. ایدن خیلی ریلکس جواب میده که این مشکل من نیست. جمع‌بندی تمام این شهادت‌ها و ویدیوهایی که من بخشی ازشون رو براتون گذاشتم به همه ثابت می‌کرد که ایدن اصلاً احساس پشیمونی نداره و نگران نیست که دستگیر شده. حتی توی یکی از ویدیوها اسم تریسن رو به زبون می آورد و همه چیز رو به مسخره می گرفت. کمترین کاری که ایدن میتونست بکنه این بودش که یه مقدار ناراحتی نشون بده از اینکه دوست و همکلاسیش ناپدید شده، اما هیچ کدوم از این علائم پشیمونی در این پسر دیده نمیشد. تمام ویدیوهای دوربینا از رفت و آمدهای اون شب ایدن و تریسن پابلیک میشن. تصاویری که خیلی واضح نشون میداد ایدن قبل از ورود به خونه یه سری کتونی سفید دستش بود و وقتی که میره داخل خونه میشه، تصاویر بعدی دوربین‌های داخل خونه نشون میده که مادرش کریستال در حال دستکاری مدارک جرم و شستن شلوار خونیه. یعنی رفته خونه، مادرش فهمیده پسرش قتل انجام داده و بلافاصله شروع کرده به شستن شلوار خونی و از بین بردن مدارک جرم پسرش. ما رسیدیم به سپتامبر سال 2021 و قراره که یک جلسه قبل از محاکمه ایدن برگزار شه. این جلسات برای چیه؟ برای اینکه وکلا و قاضی و بقیه اعضای دادگاه با هم صحبت کنن راجع به اینکه چه مدارکی رو ما میتونیم نشون بدیم، چه مدارکی رو نباید ارائه بدیم، حرفهاشون رو با هم آماده کنن و کلا هر چیزی که نیاز هست بعدها توی دادگاه مطرح شه و اون کسب اجازه نهایی رو به اصطلاح از قاضی بکنن. این رو هم در نظر بگیرید سال 2021 سالی بودش که همه مردم درگیر قرنطینه و کووید و این داستان‌ها بودن و یه سری از دادگاه‌هاشون، یعنی در واقع بیشتر دادگاه‌ها آنلاین بود و از طریق تماس‌های تصویری. اولین جلسه رسمی دادگاهش میخواد شروع شه و قبل از برگزاری این جلسه، یعنی زمانی که همه روی خط بودن و منتظر بودن که جلسه رو آغاز کنن، ویدیویی از ایدن داخل زندان منتشر شد که این ویدیو خیلی شوکه کننده بود و خب خیلی عجیب. توی این ویدیو ایدن یه لباس نارنجی زندان تنشه، یه چهره سردرگم و کانفیوزی داره. یکی از نگهبانا تلفن رو از روی دیوار بر میداره میده دست ایدن. ایدن یه طور عجیبی موهاشو کنار میزنه، همچنان خیلی کانفیوزد به نظر میرسه. قرار بود توی اون جلسه از پشت تلفن در مورد روند دادگاه بهش خبر بدن، دوربینم که خب جلوشه، اما ایدن هی جلو عقب میرفت، شروع میکرد به قرقر کردن، قر زدن. توی ویدیوش شما میشنوید اینو که یک سره میگه لطفاً نذارید دیوا روحمو بگیرن، دیوا میخوان روحمو بگیرن، چه اتفاقی داره برای من میفته و اصلا خیلی اکتهای عجیبی بود. هی این جمله ها رو پشت سر هم تکرار میکرد. خیلی ها بعد از دیدن این ویدیو و این رفتارهای ایدن به این نتیجه رسیدن، یعنی تفکرشون این بود که این رفتارش کاملا فیکه و فقط میخواد کاری کنه که بتونه توی دادگاهاش ادعای جنون کنه یا حداقل محاکمه رو به تعویق بندازه، چون برای اثبات جنون مجرم باید ارزیابی بشه. خیلی هم ادعای بیجاییه دیگه، چون تو این همه راجع به قتلی که میخوای انجام بدی با اطرافیانت صحبت کردیم، این همه راجع به شعاف کردی، حتی روزی که پلیس به تو مظنون بود هیچ علامت دیوانگی از خودت نشون ندادی و حالا بعد از گذر چندین ماه که توی زندانی، میدونید انگار حالتی که یکی بهش پیشنهاد داده ببین پسر تو اگه ادعای جنون کنی شاید حکمت فلان شه، یهو شروع کرده به دیوونه بازی در آوردن. من که خودم نتونستم این اکتاش رو باور کنم، اما خب باز قضاوت نهایی با شما. به هر حال به خاطر این رفتارش، به خاطر رفتار اون روزش جلسه دادگاه رو کنسل میکنن و دوباره چند روز میندازن
عقب‌تر. تمام مدت خانواده تریستن ناراحت بودن و خب واقعا هم بهشون حق میدم. میدونید یه حالتی حسی بهشون دست داده بود که به ما خیلی داره بی احترامی میشه، خود ایدن و خانواده‌اش خیلی دارن به ما بی احترامی میکنن با این کارها، وکلاش همینطور. توی تمام جلسات دادگاه کل خانواده تریستن با همون لباسهای رنگ آبی حضور داشتن. گفتم بهتون تریستن خیلی این رنگ آبی رو دوست داشت. و این رو هم در نظر داشته باشید که جلسات دادگاه مادرش هم همزمان داره با دادگاه‌های خود ایدن برگزار میشه. توی جلسه بعدی دادگاه یه سری مدارک جدید مثل تکست مسیج ها و نمونه های دی ان ای و تماس های گرفته شده اعضای خانواده تریستن، اینا همه رو میارن، تماس هایی که مثلا با 911 گرفته بودن. کلا دادگاه‌های مقدار عجیب بود. مثلا یه جا قاضی دستور میده فیلمبرداری از زمان انتخاب هیئت منصفه و صحبت‌های توی جلسات ممنوعه. خب شبکه‌های تلویزیونی و رسانه‌ها با این دستور خیلی مخالف بودن و معتقد بودن که قاضی با این کار حق دسترسی به اطلاعات پرونده رو داره از مردم میگیره. قاضی یه مقدار مردد بود راجع به یه موضوع دیگه که آیا تصاویر کالبد چکافی رو به هیئت منصفه نشون بدن یا نه، چون وضعیت جسد تریستن واقعا افتضاح بود. یه جای دیگه قاضی هشدارنامه خوند و گفت حضار حق ندارن حین دادگاه ابراز احساسات کنن و یا کامنتی بذارن، چون ممکنه توی تصمیم هیئت منصفه تاثیر بذاره. البته معمولا توی اکثر دادگاه‌ها واکنش‌های احساسی پذیرفته نیست، اما قاضی توی این دادگاه خیلی بیشتر روی این موضوع تاکید میکنه، چون گفتیم قاتل و مقتول هر دوشون نوجوان بودن و خب این ممکن بود که دادگاه رو خیلی احساسی تر پیش ببره. از اون طرف مادر ایدن داشت نظرسنجی جمع می‌کرد راجع به اینکه باید هیئت منصفه عوض بشن. هدف این نظرسنجی این بود که مشخص بشه چه کسایی برای هیئت منصفه شدن صلاحیت ندارن. ببینید اینجور نظرسنجی ها توی چنین دادگاه‌هایی واقعا کامل نیست و این اتفاق برای خانواده تریستن خیلی آزاردهنده بود. عجیبه واقعا، مادرش از توی زندان و در حالی که بازداشتش کردن تا دادگاه برای از بین بردن مدارک واسش آغاز شه داره همچین فعالیتایی میکنه. خب یه گوشه بشین دیگه، زن آروم بگی، بذار مراحل قانونی طیشه. گفتم بهتون این کار خیلی خانواده تریستن رو ناراحت کرد دیگه. مادرش توی پیج فیسبوک تریستن که الان دیگه دست مادرش بود یک متنی میذاره، من براتون متن رو میخونم. مینویسه که برام این سوال پیش اومده که وکیل‌ها چطور این جسارت و گستاخی رو داشتن که در مورد قتل فرزندم برای من نظرسنجی ارسال کنن. دارید با من شوخی میکنید؟ واقعا اجازه قانونی این کار رو دارید؟ اصلا فکر نمی‌کنید که با این نظرسنجی تأثیر خیلی بدی روی محاکمه هیئت منصفه میذارید؟ دارید از من میخواید تا سال 2023 منتظر محاکمه بمونم که شاید هیئت منصفه رو عوض کنیم چون شماها آماده نیستید؟ من نمیتونم، من نمیکشم. هم به لحاظ روانی و هم به لحاظ فیزیکی خیلی داغون شدم و دیگه نمیدونم چقدر دیگه باید درد بکشم. توی پیج فیسبوک تریستن هم مادرش مدام در رابطه با پرونده این قتل آپدیت میکرد مردم رو. خیلی جاها مثلا مردم حمایت مالیشون میکردن یا اگر به حمایت فیزیکی یا چیزی نیاز داشتن مردم داوطلبانه انجام میدادن. در رابطه با خاطراتی که با تریستن داشت صحبت میکردن، تلاش میکرد که خاطرات دخترش رو زنده نگه داره و بالاخره بعد از این همه بازی در آوردن توی 24 مارچ 2023 دادگاه‌های رسمی ایدن فوچی آغاز میشه. ایدن با مشورت وکیلش خودش رو توی قتل تریستن گناهکار اعلام میکنه و حکم حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 25 سال رو میگیره. ببینید اگر که میخواست روی همون حرفش بمونه که نه من بیگناهم، احتمال این که بعد از 25 سال بتونه درخواست آزادی مشروط بزنه از بین میرفت، یعنی حکم حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط میگرفت. برای همین الان اومده و اعلام گناهکاری کرده. اما ماجرای دستکاری مدارک جرم توسط مادرش به کجا رسید؟ مادر ایدن کریستال به گذراندن 30 روز توی زندان محکوم شد و قرار شد که به مدت 5 سال هم تحت نظر نیروی پلیس باشه. خود ایدن هرگز در رابطه با انگیزش راجع به این قتل صحبت نکرد، اما خب من در طی پرونده بهتون گفتم، میشه حدس زد، چیزی که به دوستاش هم گفته بود، انگیزش این بود که میگفت همیشه دلم میخواست بدونم کشتن یه آدم چه حسی میتونه داشته باشه. پرونده دردناک
مقتول 13 ساله ما تریستن بیلی به اتمام رسید و دوست دارم مثل روال همیشگی این چنل چند ثانیه یادش رو زنده نگه داریم و در رابطه با تریستن صحبت کنیم. تریستن دختری بسیار مهربون و باهوش بود که متاسفانه به یکی از خشن‌ترین روش‌های ممکن به قتل رسید. تریستن از اون شخصیت‌هایی بود که همه دوست داشتن باهاش دوست شن. همیشه حامی و حمایتگر بود. همیشه به اطرافیانش توی مشکلات و سختی‌ها میگفت نگران نباش، ما با هم درستش می‌کنیم. نبودش برای خانواده و دوستاش بسیار سخته و روزی نیست که ازش یاد نکنن. تریستن فقط 13 سال توی این دنیای تاریک بود، اما یاد و خاطراتش تا ابد در قلب جامعه باقی میمونه. ممنون که با یک پرونده تلخ دیگه با من همراه بودید. همراهی شما، حمایت‌های شما برای من بسیار با ارزشه. حتما نظرتون رو در رابطه با این پرونده برای من بنویسید. تک تک کامنت‌های شما برای من خوندنش جالبه. شاید به همش فرصت نکنم پاسخ بدم، اما همیشه روزی چند بار کامنت‌ها رو چک می‌کنم و همه رو می‌خونم. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، دعوتتون می‌کنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید، چون من رو خیلی خوشحال می‌کنه. اگر فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید، بدونید که لایک شما کمک بزرگی به این چنل و مثل همیشه مراقب خودتون باشید، چون دوست دارم پر انرژی و قوی توی پرونده های بعدی حضور پیدا کنید.